نام یاد خداوند بزرگ سلام به شما محسنین گرامی بیننده های محترم. در این درس 52 قسمتی از مضمون طراحی گرافیک هستند که روی موضوعات گرافیک در تبلیغات ما به شما معلومات میتونم. حضور طراحی گرافیک در تبلیغات چه تجاری باشه، چه فرهنگی باشه، چه سیاسی باشه، چه اجتماعی باشه، میتونیم که تبلیغات ها خیلی زیاد هسته، به قدر چشمگیر و سربخش است که همواره از گرافیک به عنوان نخستین جلوگاه عناصر دیداری در تبلیغات یاد میشه. هر از گاهی شما در تبلیغات وقتی که از گرافیک استفاده میکنید، او تبلیغات شما را قوی تر میسازه. یک تذکر باید بدم که باید او طراحی گرافیکی که کار کردین یک مقدار خود طرحی که استفاده کردین بسیار یک طرح زیبا باشه، تا بتونه که بیننده وقتی که میبینه یک احساس آرامش به او پیدا شه. و مواردی که خیلی مهم است، هر از گاه اگر طرح شما در یک تبلیغات ضعیف باشه، اونقدر برای خود امو تجارت شما، فرهنگ شما یا در بخش سیاسی تبلیغاتی که دارین ضرر هم میرسونه. فرایند تبلیغات به روش های مختلف هدف گذاری و اجرا می شوند. یعنی بسیار از شاخص های فرهنگی، اجتماعی، سیاسی و آینی در شکل گیری ساختار و تعیین محتوا و دستیابی به اهداف نهایی یک بسته تبلیغاتی موثر هستند. ما باید به صورت کل یک موضوعات بررسی بکنیم، چی در شاخص های فرهنگی باشه، ما تمام بودهای فرهنگی را که وقتی می خواهیم تبلیغ کنیم اونا را آگاهی معلومات داشتیم. پس در اینجا است که گرافیک در تبلیغات اونقدر که یک گرافیست باید معلومات در هر بخش داشته باشم، مثل یک خبرنگار میمونه. شما میخواین در مورد تجارت یک تبلیغات داشته باشین، قطعا در مورد تجارت یک مقدار دانش داشته باشین. اگر دانش کمتر داشته باشین، میتونین در مورد تجارت همون فردی که میخواین یک تبلیغات خره به شما سپرده، پروژه تبلیغاتی خره، شما او را دقیق بررسی بکنین، کارکردهای او پروژه یا کارکردهای همو مؤسسه نهاد سازمان خوب دقیق بفهمید، بعد از کارهای تبلیغاتی شدن دقیق‌تر، راحت‌تر. و اما قسم در راستای اجتماعی و سیاسی یا مسائل ملی و میهنی و آینی را یک مقدار معلومات که پیدا کردین، بر اساس اما معلومات ها شما میتونید که یک تبلیغات مؤثر و کارا خلق کنید. در این قسمت یک مورد دیگه است که گرافیک نوین چی است. شاید بارها متوجه شده باشین در اصطلاحات که گرافیک نوین به کار میره. هنر گرافیک نوین شاخه متعدد داره، یعنی چندین شاخه ها هستند و متعدد و متنوع هستند با نوعیت های مختلف. از یک طرف برسه تبلیغات فرهنگی و تجاری و سوی دیگر در سینما و تلویزیون هم کاربرد داره. هنر گرافیک نوین قرار نیست که تنها بر کارهای دیجیتالی استفاده میکنیم و او حالت دو بعدی رو داشته باشد، در پبلش نشرات و یا آگاهی مثل بیلبورد بینر اینا باشه. این هنر گرافیک نوین نه تنها که در قسمت تبلیغات نشراتی چاپی هست، بلکه نشرات تلویزیونی سینمایی هم همین گرافیک نوین کاربرد بسیار موثر داره. این هنر با معمار و موضوعات ارتباط محیطی نظیر علایم راهنمایی. تنها گرافیک نوین تنها به تبلیغات سینما و تلویزیون یا پبلش نشرات اینا نمیشه مسئله چاپی، حتی با معماری یک بنا ساختمانی که جور میشه قطعا گرافیک نوین در دخیل است. از نما و شیب و ساختان شکلاش و مهمتر از اون موضوعات ارتباط محیطی مانند راهنمایی ترافیک. ما حدودا یکون 100 نوع راهنمایی ترافیک داریم، یعنی در جاهایی که کوه ها ریزش داره، در جاهایی که جاده یک طرف است، در جاهایی که سراشیبی است، در جایی که ما باید اونجا توقف بکنیم، در جایی که باید پارک شوه یا پارک نشوه، یا در جاهای اماکن بسیار مهم مثل شفاخانه ها و یا نهادهای آموزشی باید بوق نزنیم. اینا مواردهایی هست که علایم ترافیکی قطعا کسایی که موتر داره با علایم ترافیکی آشنا هست، یا هر از گاهی که در کتاب های مکتب هم علایم ترافیکی هر از گاه معلومات میتم. حتی در کمک به زیباسازی فضای شهری نیز راه پیدا کردم گرافیک نوین. وقتی که ما یک نقشه را جور میکنیم، قطعا باید از زیباشناسی گرافیک نوین آشنایی داشته باشیم. اما ماستر پلان شهری باید زیبایی های خاص خودم داشته، بناهایی که ساختم شد زیبایی خاص خودم داشته باشم. و از دیگر سو موارد چون طراحی تمر،
و اثار پولی، مثلا شما طراحی پستی، تیکتای پستی رو جور بکنید یا طراحی اثار پولی، پول جور بکنید، نشانه هاش را، طراحی کاشی، انواع و اقسام کاشی هایی که شما طراحی میکنید، کاغذ های بسته‌بندی، هر کاغذی که شما بسته‌بندی میکنید، یک طرح کاغذ های دیواری، انواع و اقسام کاغذ های دیواری با صدها نوع خصوصا می چینایی شده بازار که آمده، اینا بستگی به طراحی گرافیک نوین دارم. پارچه، انواع و اقسام پارچه ها و یا شیپ ها، کفش ها، لباس هایی که تولید میشه، همه از این ضرورت به یک طراح دارد که اون طراح گرافیک باشه که بتونه تولیدات خوب ارائه کنم. به طور کل سبب شده که هنر گرافیک علاوه بر خط فرم، و قبلا گفتم گرافیک ربط به خط فرم و رنگ داشتن، با عناصر دیگر چون حجم نور، یعنی یک بخش دیگه پیدا شده که هم حجم است و قسمت نور هم است، حرکت در این اضافه شده که موشن گرافیک ها هسته که حرکت داره، به عنوان عامل مؤثر برای انتقال مفاهیم به سری سود جوید. یعنی ما میتونیم که نه تنها در این بخش هایی که یاد کردم، بخش های حرکتی مثل موشن گرافیک، انیمیشن، اینا را هم از گرافیک نوین استفاده میشه. شاید شما تمر یک اصطلاحی هستن که در پاکت ها استفاده میشن، من اینجا بر شما اگر تمرها یعنی یک نشان های پستی هستن، ما هر از گاهی این قیمت داره، روی از قیمت نوشته هسته، ما وقتی که نوشته میکنیم مثلا تمرهای افغانستان، پاکت های افغانستان یا افغانی، یک دو نمونه رو نشان میتونم. در اینجا شما نگاه کنین، بودا مثلا تصویر رئیس جمهور، مثلا قهرمان ملی، اینا همگی یک تمره، این یک تمره است که قیمت از 10 افغانی است، در پشت پاکت های نامه استفاده میشه. این یک تمره است که مثلا قیمتش یک اندهن مثلا از آن 10,000 14,000 افغانی هست، ممکن دوران سابق بوده 14,000 یا حساب نمیشه، 4 ممکن 3 صفر زیر کم کنید 14 روپیه هستن. این تمر است، تمر خود تصویر ظاهرشاه، اما قیمتش پایین است، اینجا نشان نداده، این در این قسمت تصویر بهتر میتونیم که این قیمتش 75 پول است. این در پشت پاکت ها و نامه ها مراسلات زده میشد که از یک جای به جای دیگه، این در بازار خریده میشد، بعد خود کسی که نامه خودم پست میکرد از تمبرها استفاده میکرد. ای در این قسمت و چیزهایی که فضای شهری، زیباسازی فضای شهری را شما وقتی که یاد میشه خوب هستن که به شما یک نمونه تصویر را نشان میدیم. زیباسازی فضای شهری، ما میتونیم که به این شکل فضای شهری زیبا بسازیم، یک بنج درست چوکی میتونیم بسازیم، یک میز بسازیم، یا در فضای شهری یک آبشاری بسازیم. مثلا اینا فضا سازی شهری به این تصاویرهایی که اجازتا بر شما نشان داده میشه، این فضا سازی شهری به این شکل است، مثلا آبشارها یا مثلا ساعت یا یک محل گلکاری میشه. شما نگاه کنید به این فضا سازی شهریه، یا اینجا از کار گرافیکی استفاده شده، یک چوکی های بسیار زیبا خلق کردم، و یا مثلا به این شکل یک نماد بسیار زیبا ساختم. این مجموعه تصاویرها تصاویر زیباسازی شهری هم علائم ترافیکی، وقتی که به شما گفتم که علائم ترافیکی چی است، در اینجا یک نمونه علائم ترافیکی رو به شما معرفی میگیرم. شما علائم ترافیکی بسیار زیاد است، جایی که توقف بکنین، جایی که اجازه حرکت دارین، جایی که سراشیبی هست، یه علائم ترافیکی هر کدام از یک بحث بسیار جداگانه و بسیار وسیع داره که او را در یک فرصت دیگه قطعا به بحث میگیریم، چطور طراحیش او را هم به شما معرفی میگیریم. و گذشته از اینکه نقش از این طراحی گرافیکی موارد اثار پولی است، یعنی اثار پولی وقتی که ما یاد میکنم طراحی اثار پولی، مثلا اینجا ببینید در یک قسمتی از این ما به شما طراحی اثار پولی، ما پول های زیاد داریم، یعنی می دیزاین ساختار و شکلی که استفاده میشه کاملا یک گرافیست کار کرده. این گرافیست باید بسیار با دقت اینا دیزاین ها را، طرح ها را، شکل ها را، حتی یعنی تصویر خود
که در پول استفاده بشه، ممکنه او تصویر تصویری مزار شریف باشد، قلعه بست باشه، شاد و شمشیره کابل باشه، اینا را به شکل نوک قلمی کار میکنه. اینا هر کدامش بسیار بسیار ظرافت خاص خود داره که قطعا روی از این مسئله دقت میشم. طراحی کاشی، کاشی چرا میگه؟ عملا شما آشنا هستین که کاشی در روزمره زندگی، در زندگی روزمره ما شما قابل استفاده هستن، مثل اینجا. یعنی طرحی هست که کاشی میسازه، میتونه کاشی در روی ساختمان ما باشه، حمام ها باشه، راهرو ها باشه، دیگه داخل آشپزخانه ها از کاشی استفاده شده. خود این طرح کاشی یک طرح بسیار پیچیده گرافیکی هست که باید یک گرافیست کار خوب طرحهای خلاق و طرحهای جدید را ارائه بکنه که تا یک کاشی زیبا به وجود بیاد. این کاشی ها که شما امروز میبینید، این طرحهای بسیار قدیم است. یک طرح گرافیست میتونه یک کاشی نو، کاشی یک خصوصیت داره که باید یک طرح را بندازه که هر از گاهی طرح دیگه در کنارش قرار میگیره، مثل لانه زنبور، یعنی از یک زیبایی خاص، از یک ریتم خاص برخوردار باشه. فرض بگیرید شما این کاشی را تکرار کنید، زیبایی خاص خود را تکرار کنید میره، و یا مثلا این کاشی را شما هر از گاهی تکرار کنید، زیبایی خاص خود را تکرار کنید میره. این رقم نباشه که یک کاشی را در کنار کاشی دیگه بگیرید، زیبایی را برهم بزنه. این موضوعات باید دقت داشته باشن در طرح کاشی. کاغذ های بسته‌بندی، کاغذ های بسته‌بندی طراحی هایی که میشه مثلا من دو نمونه اشتباه شما به اینجا نشان میدم، طراحی کاغذ های بسته‌بندی را در اینجا نگاه کنید. کاغذ های بسته‌بندی را هر کدامش که بسته‌بندی میکنه یک طرح دیزاینی داره. این طرح دیزاین بستگی داره که باید چی شکلی دیزاین کنه، چی شکلی طراحی بکنه که تا یک زیبایی خاص را به وجود بره. این موارد را باید یک گرافیست خوب دقت بکنه که خوب بتونه یک طراح خوبی باشه. کاغذ های دیواری خوب هستند که طراحی کاغذ های دیواری را به شما به معرفی بگیرم. مثلا دیوار کاغذ های دیواری را اگر از گاهی که شما در اینجا طراحی کاغذ دیواری ما نوشته بکنم، مثلا طراحی کاغذ دیواری اینجا در این قسمت، مثلا شما نگاه بکنید که در دیوارها کاغذهایی که استفاده میشه، اینجا یک دو نمونه را در اینجا، اینا هم مگیش بستگی به این داره که یک گرافیست خوب بتونه که یک طرح به وجود بره. اینا یک کاغذ دیواری هسته و در این قسمت هم تصاویر کاغذهای دیواری هسته، در اینجا هم یک کاغذ دیواری هسته. این اما خلاقیت خود یک طراح نشان میده که چطور یک کاغذ دیواری زیبایی را دیزاین میکنه که تا مورد پسند. پارچه ها، طراحی پارچه ها را اگر ما به شما به صورت تصویری نشان بدیم که پارچه ها چه شکلی هستند، طراحی پارچه هایی که با شما لباس هایی که میپوشیم، این میاد هر کدامش یک طراحی کار داره. مثلا که شما این پارچه ها رو وقتی یک طراح اول طراحی میکنه، بعد از اون مبرد در ماشین چاپ میته که اونا چاپ بکنه. شما نگاه کنید به یک دوست تصویر، اینا عملا یک پارچه رو داره طراحی میکنه با قلم با دست، بعد توسط دستگاه و چاپ میشه، با پیمانه بسیار زیادی او تکثیر میشه. ای اولین منشأ و یا امو کارش یک هنرمند کار کرده. در اینجا شما نگاه کنید شکل‌های مختلف هم. اینا اولین بار یک گرافیست یا یک نقاش طراحی را انجام داده، بعد او به شکل پارچه ساخته. در این تصویر اگر نگاه کنید عملا کار میکنه، پارچه های مختلف، دیزاین های مختلف، او را بعدا لباس میسازه. این مجموعه شامل میشه به طور کل تمام، به طور کلی سبب شده که هنر گرافیکی علاوه بر خط فرم و رنگ به عناصر دیگری چون حجم و نور روی آورده. مثلا حجم و نور، اگر شما یک تصویر اینجا به شما نشان بدیم که حجم کدام رو میگم و نوری که افتاده، من اینجا حجم و نور طراحی حجم و نور، شما نگاه کنید در این تصویر یک نمونه را بر شما نشان بدم، یا در این تصویر دو تا تصویر عملا نشان بدم. اینجا هم حجم است مثل مخروط، استوانه، مکعب، کره، اینا هر کدام میشه یک هم حجم داره هم سایه ای که تشکیل شده. در اینجا هم شما دیزاین ببینید، یک دیزاین ساختمان هم حجم داره هم یک سایه، اینا هر کدام میشه بستگی به این داره که
روی طراحی گرافیک هستند و حتی موشن. وقتی که ما به طراحی موشن گرافیک میگم، مثلا طراحی موشن گرافیک، اینجا یک حرکتی که میبینین از یک جای به جای دیگر، این موشن گرافیک میگه. به صورت کل با موشن گرافیک چندین تصویر باید کنار هم قرار بگیره تا یک گرافیک به حرکت بیارم. در اینجا تصویر به صورت عموم ما نداریم، ما باید یک چندین تصویر به صورت موشن بگیره که تکرار باشه. او تکرار ها باعث میشه که حرکت متوالی را مثلا در اینجا یک نمونه را بر شما اگر به معرفی بگیرم، در این تصویر نگاه بکنید، وقتی که این نفر حرکت میکنه از همین جایی که حرکت کرده تا قسمتی که پایین میشه، همه اینا دانه دانه وقتی تصویر گرفته میشه کنار هم قرار میده، این یک موشن قرار میده، به شکل موشن میشه. اینجا من یک نمونه از موشن بر شما نشان میدم، اینجا هم میتونه یک موشن شده باشه، این تصاویر رو کنار هم قرار میده، یک حالت حرکتی پیدا میکنه. شما یک تصویر که از اینجا حرکت کرده به این شکل رفته تا به این قسمت این حرکت، یا مثلا به این حالت، اینا رو که سریع حرکت میده یک حرکت گرافیکی پیدا میکنه که او میشه موشن. از حوصله مندی شما تا کنون در این درس سپاس و تشکر میکنم. امیدوارم این درس بر شما مفید واقع شوند. موفق و معید باشین.